خب در ویدیو قبلی با هم راجع به مدیریت خطا صحبت کردیم، این که اصلا در واقع چطوری میتونیم خطا رو تو پایتون مدیریت بکنیم و اینکه اصلا چه اهمیتی داره این مدیریت خطا و در واقع ممکنه شه در واقع آسیب‌هایی به ما بزنه اگر مدیریت نشه. راجع به ترای صحبت کردیم و راجع به اکسپت و گفتم حالا یه سری مباحث در واقع باقی میمونه، یه سری دستوراتی که میتونه در امتداد ترای و اکسپت در واقع استفاده بشه که قرار شد توی در واقع پارت‌های بعدی راجع بهش صحبت کنیم. پس اگر در واقع ویدیو قبلی ندیدین حتما نگاه بکنید. اگر آشنایی دارین با این بحث دیگه نیازی نیست، میتونید از همینجا در واقع ویدیومون دنبال بکنید. اگر پیجمون رو دوست داشتین هم حتما فالو بکنید. بریم سراغ ادامه کار. گفتیم ببینید ترای میاد در واقع تلاش میکنه مجموعه دستوراتی که داخل بلاکش هست رو، حالا یه خط دو خط هر چند وجود داره، اجرا بکنه. اگر نتونه اجرا بکنه، یعنی اگر خطایی داخلش داشته باشه، میره و کدهایی که داخل بلاک اکسپت هست رو اجرا میکنه. در ادامه در واقع ترای و اکسپت میتونیم از یه دستور دیگه استفاده بکنیم به نام else چیکار میکنه؟ میگه اگر مجموعه کدهایی که داخل بلاک ترای بود بدون خطا اجرا شد، خطایی نداشت و کاملا اجرا شد، یا کدهای داخل else رو هم اجرا کن. مثلا من میگم که اینجا اگر چیزی داشتیم بگو که این کد مثلا چی، حالا درسته، مثلا خطایی نداره. خب الان خطا نداریم دیگه، من گفتم یه متغیر تعریف کردم ای مقدارش 10، خطایی نداریم. پس در واقع چون این بلاک داره کاملا درست اجرا میشه، میاد و در واقع کد داخل بلاک else رو هم اجرا کنه. اگر من اینجا خطایی داشته باشم، حالا هر خطایی، مثلا خطای سینتکس، من یه ای گذاشتم اونجا معنی در واقع فعلا، خب این خطای سینتکس دارم اینجا، پس در واقع وارد اکسپت میشن، یه در واقع ما خطا داریم. خب این از یه توضیح کوتاه راجع به else. بعد از else هم میتونیم از یه دستور دیگه استفاده بکنیم به نام فاینالی. خب فاینالی چیه؟ میگه ببین اگر خطا داشتی یا چنانچه خطا نداشتی، یعنی تفاوتی براش نداره، چه خطا داشته باشیم چه خطا نداشته باشیم، کدهایی که داخل بلاک فاینالی هست اجرا میشه. مثلا من داخل مثلا بر فرض مثال میذارم مثلا هلو درست شد. ببینید الان من خطا دارم و با اینکه خطا دارم داره بلاک فاینالی کد داخلش اجرا میشه و میشه هلو ورلد. حالا اگر خطا نداشته باشم چی؟ اگر خطا نداشته باشم باز هم اجرا خواهد شد، باز هم هلو ورلد اجرا میشه. برای کاربردش چیه؟ کجا استفاده میشه؟ مثلا ببینید ما بعضی وقتا با کار با فایل ها داریم، بعضی وقتا داریم با دیتابیس داریم کار میکنیم، بعضی وقتا ممکنه عرضم به خدمت شما یه سری دیتاهای مهم بخوام به جای ارسال بشه یا به جای دریافت بشه. خب تو این جور مواقع اگر به خطا هم بخوریم میخوایم باز هم اون کدها اجرا بشه، اگر به خطا هم نخوریم بازم میخوایم اجرا بشه. اون کدهایی که میخوان همیشه ضروریه در هر صورت باید اجرا بشه و این داخل فاینالی قرار میگیره. خب اینجا حالا یه سوالی به وجود میاد، این که من گفتم else چیه، یعنی در واقع تعریف کاری که else میکنه چیه؟ اینه که اگر در واقع خطایی در بلاک ترای نبود بیاد کدهای داخل بلاک else رو هم اجرا. خب چرا ما نیاییم این رو در انتهای بلاک ترای قرار بدیم؟ یعنی مثلا فرض کنید من اینجا 20 خط کد دارم. خب اینا اگر در واقع خطایی داشته باشه که میره داخل else، اگر نداشته باشه میاد مثلا تا خط 8 9 10 100 1000 هر چی میاد تا اونجا بدون خطا بوده، بعد میره اون خط کدهایی که میخوام اگر خطا نداشت رو اجرا بکنه و به اونها میرسه و اونها رو اجرا میکنه. چرا این کار نکنم؟ من اونها رو بذارم انتهای بلاک ترای. چه تفاوتی هست بین این که کدهایی که میخوام در صورت درست بودن اجرا بشه رو ببرم داخل else یا ببرم انتهای بلاک ترای؟ این سوال رو اگر جوابش رو میدونستین کامنت کنین برای ما، حالا به چند نفری که پاسخ درست بدن یه تخفیف خوب روی دوره‌های آنلاینمون یا دوره‌های خصوصیمون اگر مشهد باشن بهشون میدیم. ممنون از اینکه توجه کردین. پیجمون هم مجددا خدمتتون عرض کنم اگر دوست داشتین این ویدیو رو، اگر دوست داشتین پیجمون رو حتما فالو بکنید. مرسی از شما.